سلام كمسك الختام. چرا بعضی برادران و خواهران مسلمان ما نماز نمی‌خوانند؟ به نام خداوند بخشنده و مهربان. یکی از برادران مسلمان ما قصه می‌کند. روزی در مکتب در صنف نشسته بودم. درسی دینی داشتیم. معلم وقتی داخل صنف شد از شاگردان سوال کرد: به نظر شما چه کسانی نماز نمی‌خوانند؟ در جواب شاگرد اولی گفت: کسانی که مرده اند نماز نمی‌خوانند. شاگرد دوم از جایش برخاسته گفت: کسانی که نماز خواندن را نمی‌دانند نماز نمی‌خوانند. شاگرد سوم باشد در جواب چنین گفت: کسانی که مسلمان نیستند نماز نمی‌خوانند. همچنین شاگرد چهارم گفت: کسانی که کافر هستند نماز نمی‌خوانند. شاگرد پنجم گفت: کسانی که از خداوند نمی‌ترسند نماز نمی‌خوانند. همین طور همه شاگردان فکرهای خود را گفتند، ولی من باشم به فکر فرو رفتم که من از جزء کدام این گروه هستم و به خودم گفتم: آیا من مرده ام؟ نه، البته زنده ام. آیا من نماز را نمی‌دانم؟ می‌دانم نماز را. آیا من مسلمان نیستم؟ الحمدلله که مسلمان هستم. آیا من از پروردگارم نمی‌ترسم؟ الحمدلله که می‌ترسم از پروردگارم. آیا من کافرم؟ نعوذ بالله، کافر نیستم. پس چرا نماز نمی‌خوانم؟ با خود گفتم: خوب اگر در شب اول در قبر از من سوال کنند که زنده بودی، نماز را می‌دانستی، مسلمان بودی، از خداوند می‌ترسیدی، پس چرا نماز نمی‌خواندی؟ چی جواب دارم؟ چی جواب دارم که بدهم؟ از ترس لرزیدم و از همان روز تصمیم گرفتم که دیگر هرگز نمازم را ترک نمی کنم. بله دوستان عزیزم، این بود قصه ای که برادر مسلمان ما به نمازخوانی شروع کرد. امروزها چنین برادران و خواهران زیادند که آنها زنده اند. نماز را می دانند و اگر ندانند آموختن می توانند. مسلمان هستند، از خداوند می ترسند، ولکن به سبب‌های گوناگون ترک نماز می کنند. پس شنونده عزیز، اگر تو یکی از اینها باشید، از این روز سر کرده فکر بکن که تو بنده خداوند هستی. خداوند تو را آفرید و امر کرد که نمازهایت را بخوانی. تو مسلمان حقیقی هستی. تو از خداوند می ترسی. پس برای چی نماز نمی خوانی؟ حال آنکه نماز در بین همه عبادتها بهترین عبادت است که در سجده تو به پروردگارت نزدیک می شوی و راز دل خود را به پروردگارت می گویی و آن خواسته هایی که داری از او طلب می کنی و او تو را می شنود و دعای تو را اجابت می کند. پس برای چی از این عبادت بهترین که در حالت سجده به خداوند نزدیک می شوی، برای چی از این عبادت دست کشیده ایستاده ای؟ به خاطر این دنیا، به خاطر کار، به خاطر پول مال این دنیا؟ آیا حدیثی را نمی دانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند 2 رکعت نمازی بامداد از این دنیا و همه آن چی که در این دنیا است بهتر است. این را پیامبر گفتند. این دنیا و آن بایگری زیر و زیوری که در این دنیا است، 2 رکعت نمازی بامداد از همه اینها بهتر است. پس تو چگونه برای اندک بایگری این دنیا، برای اندک مال نماز که بهترین عبادت است، او را ترک میکنی؟
آیا از پروردگارت شرم نمی داری؟ می دانی که روز قیامت اولین سوال از نماز می شود. به روز قیامت ایمان داری و ایمان داری که اولین سوال از نماز می شود. پس برای چی آن را ترک می کنی؟ آیا فکر کرده ای؟ می دانی که در این دنیا جاویدان نیستی. روز نه روز می میری. این دنیا را ترک می کنی و می دانی که آن دنیا دنیای ابدی است که هیچ انتهای ندارد و می دانی که اولین سوال از نماز می شود. پس برای چی نمازت را ترک می کنی؟ پس بیا این قصه برای تو هم یک درس عبرت شود. از همین روز که این قصه را شنیدی نمازخانه را آغاز بکن و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.